سلام بچه‌ها، من نیمام جهانیم ویل و امروز توی اپیزود جدید از سری اکسپلورینگ میریم سراغ پاپ اسموک، اسطوره صحنه دیرل نیویورک که تونست از هیچ خودشو به همه چیز برسونه و میبینیم که چجوری این آرتیست تونست از محله بروکلین به یه شهرت بین‌المللی دست پیدا بکنه و یکی از پرطرفدارترین آرتیستای صحنه دیرل تو کل دنیا بشه. بشار جکسون توی 20 جولای سال 1999 تو محله بروکلین شهر نیویورک با یه مادر جامائیکایی و یه پدر پانامایی متولد شد. بشار علاقش به موسیقی رو از سن خیلی کم نشون داد و از اونجایی که مادرش عضو گروه کور و پدرش نوازنده کنگو درام بود، همیشه در معرض موسیقی قرار داشت. بشار همیشه میگفت تو جایی که من بزرگ شدم فقط 3 راه برای موفقیت وجود داره: یا بسکتبالیست میشی، یا رپر، یا کاسب. زندگی بشار جوری پیش رفت که توی سن کم هر 3 مسیر رو تونست تجربه بکنه. یکی از اولین نقاط کلیدی تو مسیر بلوغ بشار اخراج شدنش از دبیرستان به دلیل حمل اسلحه گرم بود و این اتفاق شروع دوران سخت زندگیش بود، دورانی که بشار توشون تینیجر بودن تو خیابون‌های بروکلین رو تجربه کرد و در انتها عضوی از گنگ کریپ و وو توی اون منطقه شد. ولی عضو شدن توی این گنگ ها به این معنی نبود که بشار دیگه نمیخواد یا نمیتونه مسیرهای دیگه‌ای جلو روش رو در نظر بگیره و پیش بگیره. وقتی 15 سالش بود، بشار موفق شد یه اسکالرشیپ به راکتاپ آکادمی فیلادلفیا برای خودش دست و پا کنه که تو اونجا بتونه بسکتبال حرفه‌ای رو پی بگیره. ولی موقعی که باید برای ثبت نام سلامتی فیزیکیش چک میشد، معلوم شد که از یه بیماری قلبی نادر رنج میبره و به همین دلیل نمیتونه مسیر مورد نظرش توی بسکتبال رو ادامه بده. بعد از اینکه بشار توی مسیر بسکتبالیست شدن به در بسته میخوره، تصمیم میگیره یه بار دیگه به خیابونا برگرده و از اونجایی که قبل از دریافت این اسکالرشیپ طعم زندگی خیابونی و پولی که ازش در میومد رو چشیده بود، دوست داشت دوباره به اون فضا برگرده و حداقل تو این وجه از زندگیش به موفقیت دست پیدا بکنه. تا 16 سالگی بشار تو خیابونها تونسته بود پول خیلی زیادی به دست بیاره و کار به جایی رسید که با اون پول تونست برای خودش حتی یه BMW سری 5 بخره. اگرچه سالها از قضیه حمل اسلحه تو مدرسه میگذشت، ولی حکم بشار بالاخره تو این بازه زمانی صادر شد و به 2 سال حبس خونگی با نظارت پلیس محکوم شد. این حبس خونگی باعث شد توجه بشار به دبیرستانش جلب بشه و خودش میگه تنها دلیل فارغ التحصیل شدنش از این دبیرستان این بود که تو این بازه زمانی که تو خونه حبس بود هیچ کار دیگه‌ای واسه انجام دادن نداشت. یه شب بشار با رفیقاش دور هم جمع میشن و تصمیم میگیرن برن به یه استودیویی که دوست صمیمیشون جی گواپو داشت توش کارهای ضبط موزیک خودش رو انجام میداد. بعد از اینکه جی چند ساعت تو اون استودیو فعالیت میکنه و چند تا موزیک ضبط میکنه، کم کم همونجا خوابش میبره و از اونجایی که از قبل از اینکه برن اکیپی پول استودیو رو حساب کرده بودن، بشار تصمیم گرفت بره پشت میکروفون و با اینکه تا حالا جدی به رپ کردن فکر نکرده بود، تصمیم گرفت بره تو یوتیوب و چند تا بیت پلی کنه و سعی کنه روشون بخونه. اون شب ترک مانی پاور ریسپکت ضبط شد و همون شب انقدر این ترک دست به دست توی بروکلین چرخید که فرداش هر جایی میرفتی تو اون محله این ترک رو میشنیدی. بعد از موفقیت شانسی این ترک بود که بشار حس کرد شاید موسیقی راهی باشه که میتونه با استفاده از اون بالاخره از خیابونها خودش رو بیرون بکشه. بعد از اینکه دید کل محلهشون داره ازش حمایت میکنه، بشار تصمیم گرفت سریع چند تا کار دیگه هم منتشر بکنه و بلافاصله رفت سراغ یوتیوب و از پیج همون کسی که بیت مانی پاور ریسپکت رو ساخته بود چند تا بیت دیگه دانلود کرد. سازنده این بیت ها کسی نبود جز 808 ملو، یکی از آهنگسازهای شناخته شده صحنه یوکی دریل که تا اون موقع با سوپر مثل هدیوان و سیبی کار کرده بود، ولی هنوز شهرتش از مرزهای انگلستان فراتر نرفته بود. پاپ اسموک تمام بیتایی که 808 ملو روی یوتیوبش گذاشته بود رو دانلود میکنه و چند تا ترک روی اونها ضبط میکنه و هر کدوم این ترک ها که بیرون میومد، پاپ اسموک و موزیکش معروف و معروفتر میشدن. تو این روزا بود که بشار تصمیم گرفت با اسم پاپ اسموک فعالیت بکنه. مادر بزرگ بشار کسی بود که لقب پاپا رو بهش داد و دوستاش وقتی میخواستن صداش کنن پاپا رو کوتاه میکردن و با پاپ صداش میکردن و اسموک از فعالیتی که توی خیابون‌ها داشت نشأت میگرفت و لقبی بود که اعضای گنگش به اسمش یعنی پاپ اضافه کرده بودن و در نهایت پاپ اسموک رو به وجود آورده بودن. اینجا بود که سینگل ترک میت دوو منتشر شد و تو یه روز 100,000 ویو دریافت کرد
و باعث شد شهرت پاپ چندین برابر بشه. این ترک به گوش یه آهنگساز به اسم ریکو بیتس میرسه و ریکو که دوست صمیمی استیون ویکتور بود این موزیک رو براش پلی میکنه و پاپ رو بهش معرفی میکنه. استیون ویکتور تو همین بازه زمانی تازه لیبل خودش به اسم ویکتور وردواید رو افتتاح کرده بود و دنبال آرتیستای مستعدی میگشت که بتونه باشون قرارداد ببنده و بتونه لیبل خودش و اون آرتیستا رو تا جای پیش ببره. استیون همون روز با پاپ اسموک تماس میگیره و قرار میذارن تا همون هفته تو دفتر نیویورک لیبل ویکتور همدیگر رو ملاقات کنن. توی همین دفتر بود که پاپ اولین قرارداد رسمیش رو امضا میکنه و به همراه استیون ویکتور برنامه تبدیل شدنش به یه سوپر استار تو صنعت موسیقی رو میریزن. تو همین جلسه پاپ به استیون نشون داد جدا از خوندن رو بیتای دریل تو سابژانرهای دیگه هیپ هاپ هم حرفایی واسه گفتن داره. استیون به پاپ گفت که برنامه اینه که چند تا میکستیپ منتشر کنه و اول صحنه دریل بروکلین و مخاطبهاش رو برای خودش به دست بیاره و بعد از این میکستیپ ها با همدیگه برن سراغ اولین آلبوم استودیویش و از اونجا به بعد پاپ میتونه توانایی‌های دیگه‌اش تو سابژانرهای دیگه هیپ هاپ رو به نمایش بذاره. در حین اینکه این اتفاقات داشت میافتاد، ایتویت ملو از انگلستان میدید که پاپ اسموک با خوندن روی بیت‌های یوتیوبیش داره هر روز معروف و معروفتر میشه ولی خودش هیچ درآمدی از این موزیکایی که پرودوسرشون بوده نداره. اینجا بود که ایتویت ملو با پاپ اسموک ارتباط برقرار کرد تا بتونه یه درآمدی از سمت موزیکایی که پاپ اسموک روی بیتاش منتشر کرده بود داشته باشه. ولی پاپ به جای پرداخت یه مبلغی از درآمد کلیش به ملو بهش پیشنهاد کرد به هزینه پاپ به نیویورک بیاد تا اونجا با هم روی میکستیپ جدیدش میت دوو کار کنن. قبل از انتشار این میکستیپ پاپ اولین سینگل ترکش به اسم Welcome to the Party رو منتشر کرد و با انتشار این سینگل زندگیش برای همیشه تغییر کرد. این ترک منفجر شد و دیگه نمیتونستی پاپ رو با بقیه آرتیستای صحنه دریل بروکلین توی دسته قرار بدی. کل ایالت نیویورک پاپ اسموک رو میشناخت و دیگه زمان منتشر کردن میکستیپ اول رسیده بود. توی 26 جولای سال 2019 میت دوو شماره 1 به طور رسمی منتشر شد و دیور که یکی دیگه از سینگل ترک های این آلبوم بود تونست رتبه 22 لیست بیلبورد رو به خودش اختصاص بده و تو ماه‌های آینده به اولین ترک پلاتینوم پاپ اسموک تبدیل شد و یه بار دیگه تونست شهرت پاپ اسموک رو چند لول افزایش بده. بعد از انتشار این میکستیپ کم کم نظر جریان اصلی موسیقی آمریکا به پاپ اسموک جلب شد و آرتیستای بزرگی ازش حمایت کردند. یه اتفاق دیگه‌ای که با انتشار میکستیپ میت دوو افتاد این بود که پاپ بالاخره میتونست تو سالن‌های بزرگ و بزرگتری اجرا داشته باشه و طرفدارهای بیشتری برای دیدن اجراهاش به این کنسرت‌ها میومدن. تو این بازه زمانی حتی تراویس اسکات از پاپ اسموک خواست تا توی تور استروورد که بزرگترین تور اون روزهای موسیقی آمریکا بود اجرا داشته باشه. ولی موسیقی پاپ اسموک فقط تو نیویورک یا آمریکا نترکیده بود و از اونجایی که موسیقی ایتویت ملو و پاپ اسموک ترکیبی از صدای صحنه‌های یوکی و بروکلین دریل بود، حتی طرفدارهای سبک یوکی دریل تو اروپا هم نظرشون به این آرتیست جلب شده بود و پاپ این توجه از جاهای مختلف دنیا به خصوص انگلستان رو درک می‌کرد و برای دستیابی به اون بازار توی ریمیکس ترک Welcome to the Party با اسکپتا که یکی از اسطوره‌های هیپ هاپ انگلستانه همکاری کرد و باعث شد توجه مخاطبای خارج از آمریکا بهش بیشتر و بیشتر بشه. توی اون بازه زمانی پروموترهای اروپایی که تو حوزه موسیقی فعالیت می‌کردن پاپ اسموک رو لایق سرمایه‌گذاری نمی‌دونستن چون هنوز کاتالوگ خیلی کوچیکی داشت و برند قابل اعتمادی محسوب نمی‌شد. ولی با همه اینها دیجی سمتکس که یکی از پیشکسوت‌های هیپ هاپ انگلستانه پاپ اسموک رو به یه سری اجرای زنده توی انگلستان دعوت کرد. این سرمایه‌گذاری سمتکس و کنسرت هایی که توی انگلستان برگزار شد نشون داد که همه اون پروموترها اشتباه می‌کردن و این کنسرت ها همشون توی مدت کوتاهی پر شد و حمایت مخاطب انگلیسی از پاپ اسموک انقدر زیاد بود که خیلی‌ها میگن هیچ رپر آمریکایی تا به حال نتونسته به اندازه پاپ اسموک با مخاطب انگلیسی ارتباط برقرار بکنه. دلیل اصلی این حمایت ها این بود که پاپ اسموک اولین رپر آمریکایی بود که با وام گرفتن صدای دریل انگلستان تونست به موفقیت خیلی زیادی دست پیدا بکنه. بعد از تموم شدن این تور کوچیک تو انگلستان و برگشتن به نیویورک، پاپ شروع کرد به تبلیغ میکستیپ دومش که قرار بود اسمش میت دوو شماره 2 باشه. توی ماه ژانویه سال 2020 پاپ به فشن شو لویی ویتان تو پاریس رفت و به نظر می اومد همه چی داره طبق برنامه پیش میره. ولی به محض بازگشت به نیویورک پلیس فدرال آمریکا یا FBI پاپ اسموک رو دستگیر میکنه. جرمی که پاپ اسموک به خاطر اون دستگیر شده بود دزدیدن یه روز رویس مدل ریس بود که از یه خونه تو لس آنجلس
دزدیده شده بود و قیمت این ماشین حدود $375,000 بود. پاپ چند روز بعد با یه وثیقه $250,000 آزاد شد، ولی این آزادی مشروط باعث شد پاپ بدون اجازه کتبی از قاضی پرونده نتونه از مرزهای آمریکا خارج بشه. تو تمام این مدت 50 سنت که یکی از مشهورترین رپرهای تاریخ نیویورکه داشت مسیر پیشرفت پاپ رو دنبال میکرد و بلافاصله بعد از اینکه خبر دستگیری پاپ اسموک رو شنید با استیون ویکتور مدیر لیبل پاپ تماس گرفت و یه قرار ملاقات بین 3 نفرشون برنامه ریزی کرد. تو این جلسه بود که 50 سنت با پاپ روبرو شد و جلسه رو با این بحث شروع کرد که تو دیگه لازم نیست به زندگی خیابونیت بپردازی. 50 به پاپ گفت حواسش به دوستاش و آدمای دور و برش باشه، چون اونا تو ظاهر به نظر میاد که خوبه تو میخوان، ولی منتظرن تا یه اشتباه کوچیک بکنی تا هر چی داری رو از تو بگیرن. 50 میگفت من میتونم هر چیزی که بخوای رو برات ردیف کنم. میتونم با یه سری تهیه کننده صحبت بکنم تا یه سری شو تلویزیونی یا یه سری فیلم واسط اوکی بشه و بتونی توشون بازی بکنی. ولی اگه این مسیری که الان پیش گرفتی رو ادامه بدی تا چند سال دیگه نه تنها به هیچ کدوم از این اهداف نمیرسی، بلکه یا مرده خواهی بود یا اینکه تا ابد تو زندان زندگی خواهی کرد. این مکالمه نگاه پاپ اسموک به همه چی رو تغییر داد. بعد از این مکالمه پاپ فهمید که دیگه نیازی به ادامه دادن زندگی خیابونیش نداره و میتونه زندگیش رو با پولی که از موسیقی داره در میاره جلو ببره. پاپ بالاخره تو 7 فوریه 2020 میکستیپ دومش به اسم میتدوو شماره 2 رو منتشر کرد و این میکستیپ تونست رتبه 7 بیلبورد رو به خودش اختصاص بده و اولین مجموعه از پاپ اسموک بشه که جزو 10 مجموعه پرفروش تو بیلبورد لیست میشه. همه این اتفاقات تو فاصله 1 سال از ورود پاپ اسموک به صنعت موسیقی داشت اتفاق میافتاد و پاپ تصمیم میگیره یه مدت با ثروت تازه به دست اومدهش خوش بگذرونه. پاپ و یه مجموعه از دوستای صمیمیش تصمیم میگیرن یه ویلای گرون تو لس آنجلس اجاره بکنن و چند وقتی رو دور از همه مسئولیت‌هاشون تو ساحل غربی آمریکا خوش بگذرونن. روزهای پاپ تو لس آنجلس به پارتی کردن و خرید کردن میگذشت و تو این فاصله عکس‌ها و ویدیوهای زیادی از این کارهاش رو توی اینستاگرام و توییتر با طرفداراش به اشتراک میذاشت. پاپ بعد از خرید از برند امیری تصمیم میگیره یه ویدیو از لباسای جدیدش رو توی اینستاگرام به اشتراک بذاره، ولی حواسش به این نبود که آدرس جایی که توش ساکنه روی لیبل یکی از اون کیف‌ها نوشته شده. این لیبل و آدرسی که روش نوشته شده بود نظر 4 تا از اعضای گنگ هوور تو لس آنجلس رو جلب میکنه و این 4 نفر توی شب 19 فوریه 2020 شبونه به اون آدرس میرن و تو گیرودار دزدی از این آدرس با پاپ اسموک مواجه میشن و چندین بار بهش تیراندازی میکنن. تو روزهای اولی که خبر مرگ پاپ اسموک منتشر شده بود خیلی‌ها فکر می‌کردن این قتل توسط یکی از آدمای نزدیک به پاپ صورت گرفته یا اون آدمی که پاپ ازش رولز رویس رو دزدیده مسئول این قتله، ولی این خیلی زود مشخص شد که هیچ کدوم از این تئوری‌ها واقعیت نداره. دوست‌ها و همسایه‌های پاپ اسموک تو این پرونده مشارکت کردند ولی مصاحبه با اونها نتیجه‌ای رو به همراه نداشت و این موضوع باعث شد خیلی از افرادی که طرفدار پاپ اسموک بودن و این پرونده رو دنبال می‌کردن فکر کنن که قاتل‌های این رپر قرار نیست حالا دستگیر بشن. تو این روزها بود که استیون ویکتور توی بیانیه اعلام کرد که به هر قیمتی قاتل‌های پاپ اسموک رو پیدا می‌کنه و عدالت اجرا خواهد شد. حرف استیون ویکتور درست از آب در اومد و توی ماه جولای سال 2020 پلیس شهر لس آنجلس یا LAPD 5 مظنون رو برای این پرونده قتل دستگیر کرد. پلیس لس آنجلس توی گزارش عمومی که از وضعیت این پرونده ارائه داد اعلام کرد که مجبور شدن برای حل این معما به روش‌های قدیمیشون متوسل شن و بعد از اینکه با دوربین‌های مداربسته لس آنجلس مسیر بازگشت مظنون‌ها به خیابان هوور رو پیدا کردن، در به در توی این محله پرسجو کردن تا تونستن مدارک لازم برای دستگیری این 5 نفر رو به دست بیارن. اونجوری که به نظر میاد این 5 نفر بعد از اینکه آدرس روی این کیف‌های خرید گرون قیمت رو میبینن تصمیم میگیرن برن و با دزدی کردن از آدرس یه چیزی واسه خودشون به دست بیارن، ولی عملیات طبق نقشه پیش نمیره و تو این گیرودار این چند نفر با ضرب گلوله پاپ اسموک رو به قتل میرسونن. در این حال که این پرونده در حال تکمیل شدن بود 50 سنت با استیون ویکتور تماس میگیره و میگه که میخواد تهیه کننده آلبوم استودیویی اول پاپ اسموک باشه. تا قبل از این تماس استیون گفته بود که دوست نداره هیچ موزیک جدیدی از پاپ منتشر بشه، چون حتی شنیدن صدای پاپ اسموک اونقدر براش دردناکه که تحمل شنیدنش رو نداره. ولی بعد از این تماس تصمیم میگیره این آلبوم رو به تهیه کنندگی 50 سنت تدوین بکنه
و یه مجموعه ای رو به وجود بیاره که در شأن پاپ اسموک باشه و در عین حال درآمد ناشی از این آلبوم هم بتونه در اختیار خانواده پاپ اسموک قرار بگیره. 50 سنت با آرتیست‌های متعددی همکاری کرد تا جای ورس ها و کورس های خالی رو توی پروژه هایی که از پاپ اسموک باقی مونده بود پر بکنه و در انتها تو 3 جولای 2020 اولین آلبوم استودیویی رسمی پاپ اسموک به نام Shoot for the Stars Aim for the Moon منتشر شد و تونست رتبه 1 بیلبورد رو به دست بیاره و توی هفته اول 251,000 نسخه فروش داشته باشه. با موفقیت آلبوم و دستگیر شدن قاتل‌های پاپ اسموک به نظر می اومد این داستان قرار پایان خوشی داشته باشه، اما واقعیت مطلب اینه که هیچ کدوم از این اتفاقا نباید میافتاد و ما یه بار دیگه یه آرتیست خلاق که فقط توی 1 سال خورده‌ای فعالیت تونست یه صحنه جدید رو به شهرت بین‌المللی برسونه رو از دست دادیم. تا زمانی که صدای دریل نیویورک زنده است، اسم پاپ اسموک زنده خواهد موند و موسیقی پاپ اسموک تا ابد شنیده خواهد شد. خب بچه ها، ممنون که این اپیزود رو دیدید، ممنون که کانال من رو سابسکرایب میکنید و ویدیو رو لایک میکنید. خوشحال میشم نظرتون رو تو کامنت ها بدونم. ضمناً من به یه نفر از افرادی که کامنت میذارن به طور رندوم یکی از پوسترهای یکی از اجراهای زنده پاپ اسموک رو ارسال خواهم کرد با پست. واسه همین اگه دوست دارید توی این گیووی شرکت بکنید، آیدی اینستاگرامتون رو تو کامنتتون بذارید. و جدا از اون، اگه از این ویدیوها لذت میبرید و دوست دارید ویدیوهای اینطوری تولید بشه، کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو به دوستاتون معرفی بکنید، به کسی که فکر میکنید از این ویدیو لذت میبرن. و همین، تا هفته دیگه و اپیزود بعدی میبینم.